ما به ایران برمیگردیم. این جبر زمانه، چون یک عده ابله بیشعور بی فرهنگ فاقد هر چیز نمیتونند بر کشوری 6000 ساله حکومت بکنند و دنیا در بیخبری بنشیند و بگوید این خوب است. و مردم ایران شاهد هستند که ما از روز نخست مبارزه کردیم برای یک چیز، برای آزادی ایران و برای آزادی مردم ایران. من وطنم رو دوست دارم، من سیاستمدار نیستم، من وطن پرست هستم. وقتی که به اشخاصی توهینی میشه، دو راه برای پاسخ دادن وجود داره. یا باید توهین رو با توهین پاسخ بدیم که این شرط ادب و اخلاق نیست، شرط انصاف نیست و شرط زندگی و مبارزه هم نیست. در روزگاری که ما گرفتار چنین مسائل عظیم سیاسی، چنین دربدری عظیم و چنین بدبختی عظیم‌تر هستیم، ما نیازی نمی‌بینیم که به یک هموطنمون هر قدر هم که کوتاه فکر باشد و به ما توهین کرده باشد، پاسخی به توهین یا به طریق ناسزا بگوییم. اوباش اسلامی با کمک کمونیست‌ها قبل از هر چیزی گارد شهربانی ایران رو قتل عام کردند، افسران شهربانی رو قتل عام کردند، افسران ارتش شاهنشاهی رو کشتند و بقیه که زنده به دست اونها افتادند مثل نادر جهانبانی، مثل مهدی رحیمی، مثل خسروداد، مثل بیگلری، مثل بدرعی که باید به افتخارشون دست بزنید و یادشون رو گرامی بدارید، اونها رو قتل عام کردند. یک روز شانه آمد به میدان، با تنی استوار همچو مردان، با لبانی پر از نام میهن، فریاد زد پاینده ایران. شما شاهد بودید که ما برای نخستین بار فریاد زدیم که ما سلطنت طلب هستیم و فریاد زنده باد ایران سر دادیم، زنده باد مردم ایران سر دادیم و در اهتزاز باد پرچم سرنگ شیر و خورشید نشان ما سر دادیم و فریاد زدیم زنده باد پادشاه. ما نه شاه اللهی هستیم نه حزب اللهی. ما به عقاید مردم احترام میگذاریم، در عین حال که عقیده خودمون رو بازگو میکنیم و میخواهیم که به عقایدمون احترام بگذارن. با هم فریاد زنده باد ایران و زنده باد آزادی ایران رو سر بدیم. بدانید مردم، وطن ما به زودی آزاد میشه. این اگرچه خواست من و شما هم هست، اما این جبر زمانه، ولی برای به حرکت در آوردن چرخهای این جبر تاریخی باید برخیزید. مردم ایران با ما برخیزید. نفس باد صبا، این جواب مردم ایران هست به خمینی. نفس باد صبا مشک فشان خواهد شد، عالم پیر دگر باره جوان خواهد شد. ارغوان جام عقیقی به سمن خواهد داد، چشم نرگس به شقایق نگران خواهد شد. این تطاول یعنی درد رنج، این تطاول که کشید از غم هجران بلبل، تا سراپرده گل نعره زنان خواهد شد. این جواب حافظ، جواب فرهنگ ایرانه. ولی یک روزی ملت ما آزاد میشه و این روز زیاد دور نیست. انگلیس ها هم نمیتونن زیاد خمینی ها رو نگه بدارن. فرهنگ همیشه غالب میشه بر زور و ستم و قلدری. فرهنگ ایران هزاران سال غالب شده، بر چنگیز مغول غالب شده. اینها کی هستند که فرهنگ ایران بر اینها غالب نشه؟ میگوییم تمام سخنان امروز ما در اینجا ضبط میشود و این اسناد که امروز به دست مردم میرسد و میتونه در هر خونه ای ضبط بشه، اینها اسنادی هستند تاریخی برای اینکه یک روز مردم ایران بدانند که ما امروز چه گفتیم. اگر ایران جمهوری بشود، اگر ایران خمینی داشته باشد، تا 1000 سال دیگر هم خمینی داشته باشد، اگر مسعود رجبی به ایران برگردد و جمهوری دوم بسازد و اگر هر بلای دیگری به سر کشور ما بیاید، ما افتخار میکنیم که در این روزهای تاریک و سیاه برای آزادی مردم ایران قدم برداشته ایم و گفته ایم زنده باد ایران، زنده باد مردم ایران، در اهتزاز باد پرچم سرنگ شیر و خورشید نشان ما و گفته ایم زنده باد پادشاه. و از اینکه مردم گفتارهای ما رو ضبط و ثبت کرده باشند هراسی نداریم. این تاریخه و ما بدین صورت در این راه تاریخی با مردم کشورمون قدم برمیداریم و باز هم میگوییم زنده و پاینده باد کشور شاهنشاهی ایران.
شما زنده باشید. اگر ملت من زنده باشه من از سایه ملتم زنده هستم. اگر من ملت تنها بشه منم هیچی نیستم. هیچی نیستم. من میخواهم در ایرانی زندگی بکنم که در اونجا کسی هستم، حداقل یک انسان دست اول هستم. من در انگلیس حتی اگر میلیاردر هم باشم هیچ گلی نیستم. هیچ. من میگم این رو از طرف ارتشی های ایران به شما میدم. من خودم بچه قزاق هستم. پدر من افسر رضا شاه بوده است. ببینید شما شعار بدید، آخر برنامه هرچی میخواد شعار بدید، ولی یه چیزی رو گوش بکنید. به ما نگفتند که ایران زمان احمد شاه قاجار چگونه بوده است و هر چی به ما دادند فکر کردیم که باید به ما میدادند و تازه فکر کردیم که کممونه، بازم میخواستیم. در ایران زمان احمد شاه قاجار میدونید چند تا بچه به مدرسه میرفت؟ میدونید وقتی که رضا شاه پهلوی از ایران رفت 40,000 بچه به دبستان و دبیرستان و دانشگاه میرفتن در ایران و وقتی محمد رضا شاه پهلوی ایران رو ترک کرد 12 میلیون از آن مدرسه میرفتن. شما میدونید که آقای ما یک مردی، یک ایرانی در اینجا به من گفت فریدون فرخزاد ما دو اشتباه کردیم. یکی اشتباه جغرافیایی، ما کشور اون جای کشور رو عوضی گرفتیم. ما فکر کردیم که در همسایگی سوئیس داریم زندگی میکنیم. ما کشور اون رو به جای با بنگلادش مقایسه بکنیم مقایسه کردیم با فرانسه و آلمان و گفتیم میگه ژیسکار دستان فلان و آقای ویلی برانت فلان و فلان کس فلان و ما چرا؟ و ما زمان را از یاد بردیم. میدونید که وقتی که شاه فقید به سلطنت رسید چند تا بیمارستان در ایران بود؟ نه دست نزنید، گوش کنید. میدونید چند تا مدرسه بود؟ میدونید چند تا دانشگاه بود؟ میدونید چند تا سینما بود؟ چند تا تئاتر بود؟ میدونید چند تا کتابخونه بود؟ میدونید اینها رو؟ میدونید زنا که هیچی، مردهای زمان رضا شاه وقتی میخواستن بروند و همین گیتاری که سعید میزنید و شما براش دست میزنید بزنند و ملکه الیزابت به بیتلا و همون 4 تا بچه رقاصی که گیتار می‌زدن بزرگترین نشان دولت امپراتوری انگلیس رو داد. در زمان رضا شاه وقتی مردها می‌خواستن برن تار یاد بگیرن با چادر زنانه می‌رفتن، چون مردم ایران هنوز نمی‌دونستند که هنر کدام است و هنرمند کیست. در زمان محمد رضا شاه فیلم گاو به فستیوال می‌رفت و جایزه می‌گرفت و ما افتخار می‌کردیم که فیلم‌ها در فستیوال‌های جهانی جایزه می‌گیرن. هر هنرمندی فقط فیلم برای فستیوال میساخت، هر آوازخونی برای فستیوال آواز میخون، هر کسی فقط برای این قدم برمی‌داشت که مردم جهان بهش توجه کنن. همون مردم جهانی که امروز به خاطر حکومت جمهوری اسلامی، به خاطر بی فرهنگی مبتنی که بر کشور ما استواره، پاسپورت ما رو به عنوان پاسپورت ندارن، پول ما کم ارزش ترین پول جهانه، فرهنگ ما با اینکه لگدمال شده و از بین نرفته ولی لگدمال شده و زیر پای آخوندها داره میروسه. حتی دینی که خودشون آورنده اون بودن از بین بردن و برای مردم نیمی باقی نذاشتن. کشوری که من امروز در اون زندگی میکنم ویرانه است. مردم ایران این کشور رو محمد رضا شاه پهلوی ویرانه نکرده، این کشور رو همین آقایون ویرانه کردن که خامنه‌ای رو سر دست گرفتن آوردن توی فرودگاه مهرآباد گفتن امام 12 ما همینه، چون مخالف امریکاییاست. اگر این مخالف امریکایی بود حداقل این بوس رو داشت که مخالف امریکایی بود، چرا وزیر خارجش دکتر یزدی جاسوس امریکا از آب در اومد؟ چرا پاسپورت امریکایی داشت دکتر یزدی؟ بنابراین مردم وقتی به شما میگویند که شما همون سلطنت طلبها هستین که میخواید بریم بچاپیم، به اونها بگویید که شما چیزی رو نچاپیدید. بله در کشور من دزدی شده، بله بگویید که شده. در کشور ما دروغ گفتن، بله بگویید که گفتن. ولی ما برای سلطنتی نوین میجنگیم، برای ایرانی نوین میجنگیم. ما میجنگیم که رضا شاه دوم به سلطنت ایران من در پاریس در برنامه‌ای که در پاریس داشتم 3 بار
اول 550 نفر آمدن، بعد 850 نفر، بعد 1500 نفر و سالونی که من کنسرت داشتم پر از سلطنت طلب و جمهوری خواه و مجاهد و حزب اللهی و همه چیز بود. من در اونجا گفتم که من از اپوزیسیونی که فعلا در اینجا کار میکنه دفاع نمیکنم، برای که این اپوزیسیون هر چقدر هم که اصیل باشه و شریف باشه و با شرف باشه و ایرانی باشه کم کار کرده. اپوزیسیونی که میگوید من زنگ مدرسه رو در اول مهر به صدا در میآورم، باید زنگ مدرسه رو به صدا در بیاورد. مردم ما بسیره نیستن که بهشون بگیم که داریم میریم و بعد خودشون میدونن که امریکایی ها هنوز چراغ سبز ندادن و اولی مردم گول میزنن و من در پاریس گفتم، در اینجا میگم خاک بر سر ملتی بکنن که منتظر چراغ سبز امریکاست. بلند مردم، شما مردم ایران هستید، شما یعقوب لیث صفاری داشتید، شما کاوه آهنگر داشتید، شما هزاران هزار مرد ایرانی داشتید که در ایران قیام کرده. شما تا دل هندوستان رفتید، شما تمام کشورهای همجوار رو گرفته بودید، امپراتوری ایران رو تشکیل داده بودید. شما پادشاهانی بسیار بزرگ در تاریخ ایران نه در تاریخ دنیا دارید. چرا نشستید منتظری که حسن و حسین به شما بگن که امریکا چراغ سبز میده؟ من میدونم که به هر جهت کشورهای بزرگ سرنوشت کشورهای کوچک رو تعیین میکنن، اما ما باید بلند شیم و به امریکا بگوییم که اصلا ما هستیم، ما زنده ایم، ما چیزی نمیخوایم، میخوایم برگردیم به کشورمون، به ایران. امریکایی ها باید اینو بدونن، انگلیس ها هم باید اینو بدونن. انگلستان سالها بر کشورهای آسیایی و افریقایی حکومت کرده، امریکایی ها هم کردن، روس ها هم کردند و هیچ کدوم برای ما مدنی بر نداشتن. کدوم امریکایی به خاطر فرهنگ ایران مرده، کدوم انگلیسی به خاطر هنر ایران جون داده، کدوم روسی، کدوم چینی. ولی صدها و هزاران ایرانی به خاطر اینکه شما زنده باشید مردم ایران، به خاطر فرهنگ ایران، به خاطر اینکه مولوی زنده باشه و سعدی و حافظ زنده باشن، تیربارون شدن در زندان اوین. قدر این مردان و زنان رو بدونید مردم ایران. روزی که شما بلند میشید در همین های استریت کنزینگتون 90,000 ایرانی در لندن هستن، اگه 9,000 تا از شما در این خیابون رژه برید، کی میتونه جلوی شما رو بگیره؟ کدوم حکومت؟ هفته که 22 بهمنه، روزی که به اصطلاح آیت الله خمینی آمده و ملت ایران را قتل عام کرده. مردم ایران، شما 90,000 بالای 90,000 ایرانی در این پاریس هستید. آقا من مخلص شما هستم. شما که به من میگویید عکس بزن، من عکس نمیخوام، من عشق میخوام. با عشق بلند شید و برید توی خیابون، برید توی این خیابون و اعتراض کنید. 22 بهمن به مال شما، به جان شما، به ناموس شما، به فرهنگ شما تجاوز شده. انگلستان به شما تجاوز کرده، امریکا به شما تجاوز کرده. شرف دارید برید توی خیابون اعتراض کنید. چرا میشینید؟ چرا میشینید؟ چرا تحمل میکنید؟ در زمان حکومت سابق من دانشجو بودم در آلمان. یک جمعیتی ما داشتیم به اسم کنفدراسیون، اکثرا هم چپی بودن، مصدقی بودن، ملی بودن، لیکن سرفهمتر هم نبودند. ولی تمام مطبوعات جهان، همین روزنامه های انگلستان، همین روزنامه های امریکا، همین روزنامه هایی که میخواهند برای ما سیاست بسازند و سیاست مدار بیاورند و زندگی ما رو به این صورت در بیارند، همین ها چنان وانمود میکردن که این 100 تا دانشجوی کنفدراسیونی اینها ملت ایران هستند. ولی امروز که هزاران هزار مردم کشور من تیربارون در اعدام میشن، هزاران زن مرد ایرانی سنگسار میشن، سرشون رو میبرن، انگلستان و بریتانیای کبیر و خانم تاچر لب از لب باز نمیکنن. صرفشون نیست؟ حتما صرفشون نیست. نفت ما رو دارن میبرن، حکومت ایران دست نشانده همین حکومته و مردم ایران در اسارت همین حکومت. اعتراض کنید مردم، بلند چی؟ چرا نشستی؟ میخواید بشینید تا حتما پدر و مادر خودتون رو اعدام بکنن بعد اعتراض بکنید؟ میخواید بچهای خودتون رو در ایران اعدام بکنن بعد اعتراض بکنید؟ اون مرد ایرانی که در ایران اعدام میشه
مثل شماست. اون زن ایرانی که سنگسار بشه و اعدام میشه از شماست و برای شماست. بلند شید، اعتراض کنید مردم. 22 بهمن روزی است که شما اگر بلند نشید شرف ندارید. اگر بلند شید با شرفترین ملت جهان بلند شید مردم. من ممکن است که از نظر طرز تفکر سیاسی با مردانی که راه و روش خودشون رو آشکار نمی کنند ارتباطی نداشته باشم، چون انسان رکی هستند. یک چیز رو در مورد من حداقل میدونید: دزد نبودم، دروغ نگفتم و انسان صادقی هستم. به خاطر همین صداقت با آدم‌هایی که امروز و فردا میکنن که ببینن کفه کدوم طرف سنگین میشه که اونجا برن بمالن، دستمال دستشو میگیرن بمالن، با اونا کار ندارم. ممکن است که من با آقای دکتر امینی ارتباط سیاسی نتونم برقرار بکنم، اگرچه در دستگاه ایشون مردانی هستند که بسیار مورد احترام شخص من هستند و ممکن است که من با آقای دکتر بختیار هم نتوانم نزدیکی سیاسی داشته باشم، چون برجا طرز تفکرم اون نیست که در پرده بگویم. من میخواهم که مرد سیاسی بلند بشود و بگوید که چه چیزی میگوید و چه چیزی میخواهد و مردم رو به کدام چشمه میخواهد راهنمایی بکند و نه فقط از سراب صحبت بکند. ما تشنه آب هستیم. بنابراین دفاعی یا صحبتی از این آقایون ندارم. تیمسار اویسی یک افسر هستند. من هرگز نظامی نبودم، حتی به سربازی هم نرفتم. بنابراین من نمیدونم که افسران امروز باید چگونه بیاندیشند و چه طرز تفکری داشته باشند. ولی اگر من افسر بودم و من در ارتش شاهنشاهی خدمت کرده بودم، امروز می آمدم با بقیه افسران هم صدا می شدم، هم کلام می شدم و هم قسم می شدم و به راهی می رفتم که انتهایش آزادی و آزادگی ایران و ملت ایران باشم. شاید تیمسار ارتش بود اویسی این کار رو بکنند. من با ایشون نمیشینم که از ایشون سوال بکنم که شما چه میکنید. امیدوارم بکنند. اگر بکنند نوش جانشان، اگر نکنند امیدوارم که بکنند. اما من میگویم که ما باید ببینیم که چه چیزی به درد ما میخوره و ما خودمون تصمیم گیرنده باشیم. این آقایون که رهبران اپوزیسیون هستند، هیچ کدومشون اسمشون در کتاب قانون نوشته نشده که بنده باید تا آخر دنیا ببینم که مثلا فلان کس توی لندن چی میگه منم همون رو بگم. هر ایرانی که شرف داره، هر ایرانی که میخواد از حیثیت ملتش دفاع بکنه، اپوزیسیون ایران هستش. هر ایرانی که مبارزه میکنه رهبر هستش. شما فکر نکنید که رهبر یعنی که کسی دفتر داره و یه روزنامه داره و از اینجا و اونجا پول میگیره. آقایان، خانم ها، من در پاریس هم گفتم پولی که به نام ملت ایران از صدام حسین گرفته میشه خونبهای ملت ایرانه. من اشتباه نکنید. اگر که کسی در پاریس، در لندن، در هر جای دنیا به نام ایران و ایرانی پول گرفته و این باعث بشه که شما امروز وطنتون رو و وظیفه ملیتون رو فراموش بکنید، سخت در اشتباه هستید. بگذارید اونها که به نام ملت ایران پول میگیرن بگیرن. اونها در آینده ایران جایی ندارند. شما هستید، شما این مردم ایران، ملت ایران نیازی به این ندارد که فرودگاه‌های تهران رو ببندد و فرودگاه‌های ایران رو ببندد که پاسدار خمینی فرار نکنه. مردم محتاجی به مسئله نیستن. مردم ایران باید فرودگاه‌ها رو ببندن که چند نفر از اینجا به اونجا وارد نشن. اینا با پناه. من با آقایان مردان سیاسی ایران گفتم، صحبت کردم و خسته شدم. واقعا خسته شدم.
تنها گروهی رو که من دیدم که با انضباط بیشتری کار میکنن گروه‌های نظامی هستند که حالا جای بحث نداره اینجا، به من هم مربوط نیست که چه میکنند و کجا چه میکنند، ولی هستن کارشون رو میکنن و خیلی هاشون شرف سربازیشون رو فراموش نکردن. مرسی خواهش. من از شهر تهران میایم. وقتی که در ایران بودم به خاطر اینکه به مردم بگویم که تهرانی بودن مهم نیست، فرنگ رفتن مهم نیست، اونی که برج ایفل میشناسه حالا بمانه، میگفتم تفرشی هستم. مردم میگفتن که تفرش نظری تفرش ایفرست آقای تفرش میگه تو میگه تفرش هم گویه. میدونی تفرش چه گویه؟ همون که آرزو بودیم همه تو الان توش بودیم و اونجا نفس کشیدیم. تفرش من چپگرا بودم تا زمانی که به اروپا رفتم. در آلمان غربی و آلمان شرقی تحصیل کردم. چپگرا یعنی مارکسیست بودم، یعنی مارکس رو یعنی استالین رو دوست داشتم. رفتم به برلین شرقی و دیدم که مردم در گوشی با هم صحبت میکنن، مردمی که اهل فن بودن، اهل سیاست بودن، اهل هنر بودن. بعد رفتم به چکسلواکی و دیدم که مردم چک وقتی که در بهار پراگ برای ذره آزادی قیام کردند، تانک های اتحاد جماهیر شوروی آمدند و مردم چکسلواکی را قتل عام کردند. در مجارستان دیدم که وقتی مردم مجار برای آزادی از اسارت روسیه شوروی قیام کردند، هزاران هزار مجارستانی قتل عام شدند در بوداپست و دیگر شهرهای مجارستان. و اخیراً در افغانستان می‌بینید که وقتی مردم افغان میگویند آزادی، اتحاد جماهیر شوروی رو خودش اجازه میده که با تانک و توپ مردم افغانستان رو بکشه، کسی ربطی به روسیه نداره و میگوید این خواسته دولت سوسیالیستی افغانستانی. من چنین دولت سوسیالیستی برای ایران نخواستم و نمیخواهم. این است. اما در اون زمان من برجت مطالعاتم در زمینه مارکس شناسی بود. من دکتر حقوق هستم در رشته مارکس شناسی و یکی از معدود مارکس شناسان ایران هستم. اگر به تلویزیون رفتم و مطرب شدم شاید به این خاطر بود که رو مسخرگی پیشه کن و مطربی آموز تا داد خود از کهتر و مهتر بستانی. البته وقتی که اینجا شما می نشینید و از شاه دفاع می کنید، شما پس باید همزمان اون کسی رو که به شاه یا به سیستم شاهنشاهی ضربه زده و لطمه زده به اسم سلطنت، شما باید برو نفی بکنید. من وقتی که از اروپا به ایران آمدم قربون شما من چاقو میادم. یاد خانم سوسن بخیر یه آواز بموندن کارد سلاخ بدیدم. حالا بذارید من بحث سیاسی اینجا دنس بگیرم بماند این جریان. من حالا بگم این انقلاب اسلامی اصلا در ملت ما ریشه داره. من یه موقعی آمدم به تلویزیون و خانم سوسن مهمون برنامه من بودن. من ایشون رو بردم و دستشون ماچ کردم چون هر زنی می اومد و خب دستشون مستوی طبیعی بود و برای من فرقی نمی‌کرد که این زن از کجا می آید، چه سابقه‌ای دارد، نمیدونم با کی رفت و آمد می‌کنه. خانم سوسن البته خب قبل از اینکه به تلویزیون بیاین یه خانم بودن، کارا از آب گل در اومده بودن، کاراشون کرده بودن. مردم ایران که فکر می‌کردن که من مثلا در تلویزیون با همین دستی که واچ می‌کنم الان بکارت یک خانم رو هم برگردارم، یک قیام اخلاقی کردن که آقا مرتیکه از آلمان اومده، پاپیون زده، اسموکینگ میپوشه، پیرن چیندار پوشیده، دست بالو سوسن رو هم ماچ کرده، خواننده محبوب دلخواه خودشونو و بعد خور این همین خویارو خراب اصلا که دست ماچ میکنه، پاپیون میزنه، همین که عفت سوسن به باد رفته. انقلاب اسلامی شما میخندید ولی همین مسائل بود که در مغز مردم کشور ما وجود داشت و به اینجا کشید. شما در ایران پادشاه زن داشتید به اسم پوراندخت و آذرمیدخت. شما در ایران پای پادشاه زن رو میبوسیدید و هنوز در خانواده‌های قدیمی ایرانی رسمه که وقتی به دیدن مادر بزرگ میرن یا پدر بزرگ پای او رو میبوسن. این سنت ایرانیه. من یه دست بوسیدم، هم خودم خراب شدم، هم فامیلم خراب شدن، هم سوسن دوباره بکارت در آورد و هم جانی که ایشون رو به باد بدم. قیام کردن مردم و من از تلویزیون بیرون کردن. به جای که من رو تایید بکنن که دستی بوسیدم، بنده رو بیرون کردن 2 سال. بخاطر چه کسی من رو بیرون کرد؟ چرا بیرونم کرد؟ بماند
این مسائله که ضربه میزنه به حس انسانها و انسانها را زخمی میکنه. من چه کار کرده بودم که دست رو بوسیده بودم، هیچ خیانتی به هیچ کسی نکرده بودم، هیچ دروغی نگفته بودم، هیچ دزدی نکرده بودم و در تمام عمرم من کارا نکردم، فقط احترام گذاشتم. ملت قیام کرد، رئیس ما افراج کرد. آقای مسعود رجبی بعد از اینکه حکومت آقای خمینی رو سر کار آوردن با زور اسلحه یارانشون و همرزمانشون به قول خودشون و به اتفاق توده‌ای ها و فدایان خلق و دیگر گروه‌های مارکسیست در ایران، چون عمل و بنا مسلسل غلط نبودن به دست بگیرن، چریکایی که در فلسطین دوره دیدی بودن بلد بودن این کار رو و نمی‌نام. اما بعد از اینکه به قول خودشون قیامی مردمی کردن، به فرودگاه مهرآباد رفتن و سرود خوندن برای امامشون و امامشون روی دست به خانه آوردن. بعد از 1-2 سال که آقای خمینی خسته شدند از تیرباران ملت ایران و رفتن سراغ خود آقایون همکارانشون بنی صدر و رجبی و غیرذالک، آقای رجبی شروع کردن به اعتراض و گفتن که این امام قاتل و جانیه و داره میکشه و دیشب به من گفتن که ما نمیدونستیم که این امام انگلیسی هستش. خمینی وقتی که به ایران آمد در تلویزیون گفتش که مجاهدین خلق آمده بودن به نجف و میخواستن من رو اقفال بکنن. این جمله آقای خمینی. و دیشب به این آقایون گفتن که شما که قدرت این رو دارید کسی رو اقفال بکنید که ما رو اقفال کرد، شما دیگه چه؟ یک خانم برام یک چیزی نوشته اینجا که فریدون از خرمشهر یاد کن. من یادش میکنم، ولی اون کسی که آمد که زندگی ما رو بهتر بکنه از خرمشهر به قول خودشون خونین شهر ساختن، ولی به نظر من ویرانه ای ساختن که نه زنی توش بود، نه مردی، نه بچه‌ای، نه کتابی، نه مدرسه‌ای، نه درسی، نه دانشگاهی. از کجای خرمشهر برای شما صحبت بکنم؟ درختاشم قطع شده، از کجاش براتون بگم؟ میدونم خونه شما اونجا بوده، خونه ماها اونجا هستش. فکر نکنید چون من مال تهران هستم از خرمشهر جدا نیستم. من اول برنامه گفتم هر زنی که در تهران تیربارون شده، هر مردی که در ایران برای وطنش کشته شده، ما هستیم. هر شهری که خراب شده شهر ما هست و هر خونه‌ای که ویران شده خونه ما هستش. ما فقط اینجا هست که میتونیم همدیگه رو دریابیم، در غم میتونیم همدیگه رو پیدا کنیم. در زمان شادی شما نیازی به من ندارید، من هم محتاج شما هستم، ولی در زمان غم هست که من دستم رو به طرف شما دراز میکنم و میگویم نه به خاطر غم من، نه به خاطر غم خودتون، برای رهایی منابع کشورتون بلند شید از جاتون و قیام بکنید، قیام اخلاقی بکنید. من با آقای دکتر امینی گفتم و با آقای مهدیان هم گفتم شما نمیتوانید از پاریس با تاق و توپ بروید ایران رو فتح بکنید. بنابراین به مردم نگید چهارشنبه میریم. به مردم بگویید که از نظر اخلاقی بلند شدن، قیام بکنن و مردم جهان نشون بدن که اگر در لهستان 11 نفر کشته میشن و تمام جهان به قانون لهستان قیام میکنه، در ایران هزاران نفر تیربارون شدن در کشور ما و هیچ کس حرفی نمیزنه. کشورتون آزاد بشه. شما مطمئن باشید که اگر شما تکون نخورید، امریکایی ها به خاطر شوی تلویزیونی من رو به ایران بر نخواهند کرد. امریکایی‌ها دلشون برای خونه شما نسوخته. بنابراین شما هستید که دلتون برای ایران میتواند بتپد یا نتپد. اگر به یاد ایران هستید 22 بعداً نمونهشه. یک نمونه از یک چیز کامل رو نشون بدید. 22 بهمن همه گروه‌های سیاسی، همه اونهایی که با هم بد هستند متاسفانه و من نمیدونم چرا با هم بد هستند. دعوای شما اینجا سر چیه؟ من نمیفهمم که رئیس یک گروه دشمن رئیس یک گروه. شما که دشمن هم دیگه نیستید که، شما که یار هم دیگه هستید. بلند چی؟ به گور پدر همه رئیسا بلند چی خودتون 22 بهمن برید در سفارت ایران، برید 22 بهمن در سفارت اعتراض بکنید. رئیس کیه؟ رئیس منم امروز، منم که سرنوشت خودم رو تعیین میکنم و شما هستید که میکنید. کی میخواد تو لندن برای من تعیین تکلیف بکنه که به سر من چی بیاد؟ کی رئیس من اینجا؟ کی میخواد به من بگه کدوم حکومت؟ کی میخواد به من بگه کدوم آزادی؟ من فقط یک رئیس میشناسم و اون شرفه. به خاطر شرفتون بلند شید. مردم، کار من معلمی نبوده، کار من نصیحتم نبوده. اگر حرف میزنم به خاطر اینکه حس میکنم امروز روزی است که باید مردم این گونه فکر کنن و این گونه فکر خود رو بازگو بکنن. اگر من امروز برم توی کافه‌های امریکا بخونم،
شب $5000 بگیرم کاری برای شما انجام ندادم. شما هم لزومی نداره نوار بنده رو بخرین گوش بکنید دستم برام بزنید. ولی امروز هر کسی که آمد این بالا، هر کسی که آمد و از ایران برای شما صحبت کرد، او رو یاری کنید، او رو تایید کنید، چون او برای شما هستش و او با شما هستش. من از لندن میرم، من پس فردا میرم به دور دنیا، هر جا که ایرانی هست میرم و با ایرانی‌ها صحبت میکنم و سعی میکنم که این موج رو برجی بیارم، نه برای خودم. من هر جای دنیا میتونم راحت زندگی کنم، برای مادرم که دیگه او رو نخواهم دید. مردم این 4 سال 40 سال میشه. روزهای سفید، یک روزی از روسیه آمدن بیرون و گفتن ماه دیگه برمیگردیم. 50 سال رقابت در بدری دارن میپوسن. شما هم در اینجا خواهید پوسید اگر بلند نشید و اگر قیام نکنید. شما شرف دارید، شما حیثیت دارید، شما فرهنگ دارید. به نام فرهنگ ایرانی، به نام شرف ایرانی، به نام حیثیت خودتون بلند شید و مردم دنیا نشون بدید که کسی هستید. امریکا کی هستش که میخواد بر شما سواری بکنه؟ شما سالها آقای دنیا بودید. امریکایی‌ها تازه یاد گرفتن که بر دنیا آقایی بکنن، ولی ما خر امریکایی‌ها نخواهیم شد. ما اشتباه کردیم، گول خوردیم، ولی خر نیستیم.